به نام خالق هستی، اثر مرکب، فصل 5، پارت 1. تأثیرات. امیدوارم تا اینجا متوجه شده باشید که انتخاباتتان چقدر مهم هستند، حتی آن انتخاب‌هایی که مهم به نظر نمی‌رسند. وقتی مرکب شوند می توانند تأثیر فوق‌العاده‌ای روی زندگیتان بگذارند. در ضمن درباره این واقعیت صحبت کردیم که شما مسئول 100% زندگیتان هستید. شما به تنهایی مسئول انتخاب‌ها، اقدام‌هایتان هستید. با این حال باید متوجه شده باشید که نیروی قدرتمند خارجی هم روی انتخاب‌ها، رفتارها و عادتهای شما تأثیر می‌گذارند. بیشتر آدم‌ها از کنترل زیرکانه و نامحسوسی که این نیروها روی زندگیشان دارند خبر ندارند. برای اینکه خط سیر مثبتتان به سوی اهدافتان را حفظ کنید، باید این تأثیرات را بفهمید و کنترل کنید تا جایی که شما را از مسیرتان به سوی موفقیت منحرف کند، از شما پشتیبانی کند تا به موفقیت برسید. 3 نوع از تأثیرات روی هر شخصی اثر می‌گذارند. ورودی ها، چیزی که مغزتان با آن تغذیه می‌کند. ارتباط ها، آدم هایی که وقتتان را با آنها می‌گذرانید. و محیط، اطرافتان. 1. ورودی ها. زباله وارد شود، زباله خارج می شود. اگر می خواهید بدنتان با بهترین عملکرد به حرکت درآید، باید مراقب باشید که خوراکی هایی با بالاترین کیفیت ارزش غذایی مصرف کنید و از مصرف غذاهای کم ارزش وسوسه انگیز اجتناب کنید. اگر می‌خواهید مغزتان با بالاترین توانش کار کند، باید درباره چیزهایی که به آن می‌دهید حتی بیشتر مراقب باشید. آیا مغزتان با خلاصه اخبار تغذیه می‌کنید یا سریال‌های طنز تخریب کننده ذهن، مجلات زرد می‌خوانید یا مجله موفقیت؟ کنترل کردن ورودی‌ها تأثیر مستقیم و قابل توجهی روی بازدهی و نتایج شما دارد. کنترل چیزی که مغزمان مصرف می‌کند پیچیده و دشوار است، چون بیشتر چیزهایی که دریافت می‌کنیم ناخودآگاه هستند. هرچند درست است که می‌توانیم بدون فکر کردن غذا بخوریم، اما بهتر است به آنچه به بدنمان وارد می‌کنیم دقت کنیم، چون غذا خودش که به دهان ما نمی‌پرد. باید خیلی مراقب باشیم ورودی‌های بی ربط و مخرب جذب مغزمان نشوند. این یک جنگ تمام نشدنی است که در مقابل هر نوع اطلاعاتی که می توانید نیروی خلاقتان را از بین ببرند مراقب باشید و گزیده انتخاب کنید. مغزتان برای این طراحی نشده است که شما را خوشحال کند. مغزتان فقط یک دستور کار دارد: بقا. مغزتان همیشه منتظر نشانه‌های کمبود و حمله است. مغزتان برنامه‌ریزی شده است تا در جستجوی چیزهای منفی باشد، مثل منابع رو به کاهش، آب و هوای بد و هر چیزی که به شما صدمه می‌زند. بنابراین وقتی در مسیرتان به محل کار رادیو را روشن می‌کنید و با گزارش‌های مربوط به دزدی‌ها، آتش‌سوزی‌ها، حملات و اقتصاد رو به رکود بمباران می‌شوید، مغزتان به کار می‌افتد و تمام طول روز را صرف تفکر درباره آن جشنواره ترس، نگرانی و منفی نگری می‌کند. وقتی بعد از اتمام کارتان اخبار عصرگاهی را می‌بینید، همین موضوع دوباره اتفاق می‌افتد. اخبار بد بیشتر. عالیه. ذهنتان در کل شب درباره آن اخبار دچار تشویش می شود. اگر ذهنتان به حال خودش رها شود، در کل روز و شب در تردد اطلاعات منفی، نگران کننده و ترسناک خواهد بود. ما نمی توانیم دی من را تغییر دهیم، ولی می توانیم رفتارمان را عوض کنیم. می توانیم ذهنمان را آموزش دهیم تا به فراتر از فقدان و یورش نگاه کند. چگونه؟ ما می توانیم ذهنمان را تغذیه و از آن محافظت کنیم.
می توانیم درباره چیزهایی که اجازه ورود به آنها می دهیم منظم و فعال باشیم. آب آلوده ننوشید. شما چیزهایی را در زندگیتان به دست می آورید که خودتان خلقشان می کنید. انتظارات فرایند خلاقیت را به کار می اندازد. شما چه انتظاری دارید؟ شما انتظار آن چیزی را دارید که درباره اش فکر می کنید. فرایند تفکر شما همان گفتگوی درون ذهنتان پایه و اساس نتایجی است که در زندگیتان خلق می کنید. بنابراین سوال این است که درباره چه چیزی فکر می کنید؟ چه چیزی روی افکار شما اثر می گذارد و آن را هدایت می کند؟ و جواب آن هر چیزی که اجازه شنیدن و دیدن آن را به خودتان می دهید. این همان ورودی هایی است که مغزتان را با آنها تغذیه می کنید. ذهن شما مثل یک لیوان خالی است. هر چیزی را درونش بریزید در خودش نگه می دارد. اگر اخبار مهیج، عناوین جنجالی یا بگویی های مصاحبه های تلویزیونی را انتخاب کنید، آب آلوده ای را به درون لیوانتان می ریزید. اگر آب تیره و بد را درون لیوانتان بریزید، هر چیزی که خلق می کنید از میان آن ظرف آلوده عبور خواهد کرد، چون این چیزی است که درباره اش فکر می کنید. اگر زباله وارد شود، زباله خارج می شود. تمام آن مدتی که در حین رانندگی رادیو درباره قتل، توطئه، مرگ و میر، اقتصاد و مبارزات سیاسی وراجی می کند، فرایند تفکر شما را تحریک می کند و روی انتظارات و خروجی خلاقیت شما اثر می گذارد. این خبر بدی است، ولی درست مثل یک لیوان آب آلوده، اگر آن را برای مدت زمان کافی زیر شیر آب تمیز بشویید، در نهایت یک لیوان آب پاک و تمیز خواهید داشت. آن آب تمیز و صاف چیست؟ ورودی ها و تفکرات مثبت، الهام بخش و حمایت کننده. داستان‌های الهام بخش آدم‌هایی که با وجود چالش‌ها بر موانع پیش رویشان غلبه می‌کنند و به چیزهای بزرگی دست می‌یابند. استراتژی‌های موفقیت، کامیابی، سلامتی، عشق و شادی، ایده‌هایی برای خلق فراوانی بیشتر، رشد کردن، گسترش یافتن و بیشتر شدن. نمونه‌ها و داستان‌های مربوط به چیزهایی که در جهان خوب، درست و امکان پذیر هستند. به همین خاطر است که ما در مجله موفقیت سخت تلاش می‌کنیم. ما می‌خواهیم این نمونه‌ها، داستان‌ها و راه‌های کلیدی را در اختیار شما قرار دهیم تا بتوانید از آنها برای پیشرفت و بهبود دیدگاهتان نسبت به جهان، خودتان و نتایجی که خلق می‌کنید استفاده کنید. در ضمن به همین خاطر است که من صبحها و عصرها 30 دقیقه متن‌های الهام بخش و آموزشی می‌خوانم و سیدی‌های موفقیت شخصی را در اتومبیلم گوش می‌کنم. من لیوانم را می‌شویم و ذهنم را تغذیه می‌کنم. آیا این کار به من مزیتی می‌دهد؟ آن هم نسبت به شخصی که به محض بیدار شدن از خواب روزنامه می‌خواند، موقع رفتن و برگشتن از محل کارش به اخبار رادیو گوش می‌دهد و قبل از رفتن به رخت خواب اخبار شبانگاهی تماشا می‌کند. حتما همینطور است و شما هم می‌توانید از این مزیت برخوردار شوید. قدم اول، مراقب بودن. اگر اینکه در یک غار یا جزیره دور افتاده مخفی شوید، در غیر این صورت آب آلوده را داخل لیوانتان خواهید ریخت. بیلبوردهای تبلیغاتی، برنامه‌های شبکه‌های خبری، عناوین هیجان انگیز تبلیغاتی، حتی دوستان، اعضای خانواده و نوارهای ذهنی منفی خودتان می توانند سیلی از آب آلوده را روانه لیوانتان کنند. اما به این معنی نیست که نمی توانید برای محافظت از خودتان مقابل این آلودگی قدمی بردارید. شاید نتوانید از خریدن اتفاقی مجله‌های زرد اجتناب کنید، ولی می توانید اشتراک مجله‌های زردتان را لغو کنید.
می توانید موقع رفتن و برگشتن از محل کارتان به رادیو گوش نکنید و در عوض از یک CD الهام بخش و آموزشی استفاده کنید. می توانید اخبار عصرگاهی را نگاه کنید و در عوض با عزیزانتان صحبت کنید. می توانید یک دستگاه DVD بخرید و فقط برنامه هایی را ضبط کنید که فکر می کنید واقعا آموزشی و خوشبین کننده هستند و پیام های بازرگانی بین آنها را جلو بزنید و نبینید. پیام هایی که هدفشان فقط ایجاد احساس های منفی یا کمبود در شماست، مگر اینکه بخواهید وسایل چرند و بنجل بیشتری بخرید. من واقعا با تلویزیون بزرگ نشدم. بعضی از برنامه‌های آن دوران را یادم است، اما تلویزیون بخش بزرگی از زندگی خانوادگی ما نبود. من خودم را به نحوی مدیریت کردم که بدون تلویزیون بزرگ شوم و همین موضوع باعث شد حالا وقتی گاهی برنامه ای را تماشا می کنم دیدگاه روشن‌تری داشته باشم. البته من هم با دیدن سریال های طنز می خندم، ولی بعد از دیدنشان همان احساس تغذیه بد و نفخ بعد از خوردن فست فود را دارم. هنوز باورم نمی شود که تبلیغات تلویزیونی چگونه از روانشناسی ما، ترس‌ها، دردها، نیازها و ضعف‌هایمان برای به دام انداختنمان استفاده می کنند. اگر همه زندگیم را به این فکر کنم که به اندازه کافی خوب نیستم و باید این وسیله یا آن یکی یا چیزهای دیگری را بخرم تا خوب باشم، چطور میتوانم انتظار داشته باشم که نتایج شگفت انگیزی خلق کنم؟ برآورد می شود که آمریکایی ها 12 سال به بالا سالانه 1704 ساعت را صرف تماشای تلویزیون می کنند که میانگین آن 4.7 ساعت در روز است. ما حدود 30% از زمان بیداریمان را مشغول تماشای تلویزیون هستیم. حدود 33 ساعت در هفته، بیشتر از یک روز کامل که معادل 2 ماه کامل تماشای تلویزیون در هر 12 ماه زندگیمان است. وای! و مردم تعجب می کنند چرا نمی توانند در زندگیشان پیشرفت کنند. رژیم رسانه‌ای بگیرید. رسانه ها با گروگان گرفتن ما پیشرفت می کنند. آیا تا به حال شده است که در یک بزرگراه چندین مایل پشت ترافیک بمانید و تعجب کرده باشید که چه چیزی باعث این ترافیک شده است؟ حتما وقتی در نهایت نزدیک شده اید دیدی هیچ چیز فیزیکی مانع حرکت خودروها نیست. تصادف مدتی قبل اتفاق افتاده و به کنار بزرگراه منتقل شده است. این خود آدم ها هستند که سرشان را از ماشینشان بیرون آوردن تا ببینند چه اتفاقی افتاده و همین باعث آهسته رفتنشان شده است. حالا واقعا عصبانی می شوید، اما وقتی خودتان هم از کنار صحنه تصادف عبور می کنید چه اتفاقی می افتد؟ شما هم سرتان را کم می کنید، چشمتان را از جاده روبرو بر می دارید و گردنتان را کج می کنید تا تصادف را ببینید. چرا آدم‌های خوب و محترم می‌خواهند چنین صحنه‌های غم‌انگیز و ناخوشایندی را ببینند؟ این میراث ژنتیکی ماست و به حس ما قبل تاریخ حفظ جانمان برمیگردد. ما نمی‌توانیم جلوی خودمان را بگیریم، حتی اگر در اجتناب از منفی نگری ماهر باشیم و خودمان را طوری تربیت کرده باشیم که سرسختانه مثبت باشیم. وقتی موضوع پیروی از احساسات در میان باشد، سرنوشت اصلی ما نمیتواند مقاومت کند. اربابان رسانه این موضوع را میدانند. آنها در خیلی از موارد سرنوشت شما را بهتر از خودتان میشناسند. رسانه ها همیشه از عناوین جذاب و غافلگیر کننده برای جلب توجه
استفاده می کنند. ولی امروز به جای 3 شبکه خبری تلویزیونی و رادیویی صدها شبکه وجود دارد که 24.7% در حال اجرای برنامه هستند. جای چند روزنامه درگاه‌های خبری بیشماری وجود دارند که از طریق کامپیوترها و تلفن‌هایمان به ما میرسند. رقابت برای جلب توجه شما هیچ وقت اینقدر خونی نبوده است و اداره کنندگان رسانه ها تا این حد مدام با دوز و کلک متوسل به اخبار شوکه کننده نمی شدند. آنها 1-2 جین یا خیلی بیشتر موارد بسیار تأثیرآور، شوکه کننده، مجرمانه، غم‌انگیز و نفرت انگیزی را که هر روز در جهان اتفاق می‌افتد پیدا می‌کنند و آنها را بارها و بارها در روزنامه‌ها، شبکه‌های خبری، وبسایت‌ها نمایش می‌دهند. در همان 24 ساعت میلیون‌ها اتفاق شگفت‌انگیز، زیبا و باور نکردنی رخ داده است. با این وجود ما چیزهای خیلی کمی درباره‌شان می‌شنویم. از آنجا که برای جستجوی اخبار منفی برنامه ریزی شده ایم، دنبال موارد منفی بیشتر و بیشتری می رویم. داستان‌های خبری مثبت چگونه می توانند امیدوار باشند که با این دسته از علایق مردم و هزینه‌های هنگفت تبلیغاتی رقابت کنند؟ بیایید به همان بزرگراه برگردیم. چه می شود اگر در بزرگراه جای یک صحنه تصادف دلانگیزترین، خیره کننده ترین غروب آفتابی را که تا به حال دیده اید اتفاق افتاده باشد، در این موقع اوضاع ترافیک چطور خواهد بود؟ من این صحنه را بارها دیدم. ماشین ها به سرعت برق از آن می گذرند. بزرگترین خطر رسانه ها این است که دید خیلی بد و منحرف شده ای از جهان به ما می دهند، از آنجا که تمرکز و تکرار پیام رسانی آنها روی موارد منفی است. این همان چیزی است که ذهن ما شروع به باورش می کند. این دیدگاه منحرف و کوتاه‌بینانه از چیزهایی که با شکست مواجه می شوند تأثیر خیلی شدیدی روی نیروی خلاقیتتان دارد و می تواند جلوی حرکتتان را بگیرد. فیلتر کننده اخبار ناخواسته. من کاری را که برای محافظت از ذهنم انجام می دهم در اختیار شما می گذارم. ولی به شما هشدار می دهم که یک رژیم سخت و دقیق ذهنی دارم. شاید بخواهید با اولویت‌های خودتان سازگار شوید، اما این سیستم به طرز خیلی خوبی برای من جواب داده است. همانطور که شاید حدس زده باشید، من هیچ گونه اخباری تماشا نمی کنم یا گوش نمی دهم و هیچ گونه روزنامه یا مجله خبری نمی خوانم. 99% از کل اخبار وارد زندگی شخصی من نمی شوند و روی اهداف، رویاها، بلند پروازی هایم اثر ندارند. من برای شناسایی اخبار و به روزرسانی های صنعت موفقیت که کاملاً به منافع، علایق و اهداف مستقیم من مرتبط هستند، تعدادی فیلد RSS راه انداختم. اخباری که برایم مفید هستند از دیگر خبرها جدا می شوند تا مجبور نشوم هیچ گونه آلودگی و آشغالی را که در لیوان آبم بریزم، در حالی که خیلی ها ساعتهای متمادی زباله های بی ربط و نامناسبی را می خوانند که تفکرشان را مختل می کند و روح و روانشان را از بین می برد. من کارآمدترین و مؤثرترین اطلاعاتی را که می خواهم درست وقتی به آنها نیاز دارم و در کمتر از 15 دقیقه به دست می آورم. قدم دوم، ثبت نام در دانشگاه زمان رانندگی. حذف ورودی های منفی به تنهایی کافی نیست. برای حرکت در مسیر مثبت و سازنده باید چیزهای بد را خارج کنید و آن را با چیزهای خوب پر کنید.
ماشین من بدون دو چیز حرکت نمی کند: بنزین و مجموعه همیشه آماده CD های آموزشی که حین رانندگی به آنها گوش می دهم. طبقه متوسط آمریکا سالانه در حدود 12,000 مایل رانندگی می کنند، یعنی به اندازه 300 ساعت. پتانسیل پاکسازی وجود دارد. برایان تریسی به من یاد داد که ماشینم را تبدیل کنم به یک کلاس درس متحرک. به من توضیح داد که با گوش دادن به CD های آموزشی در حین رانندگی هر سال به دانشی برابر با 2 ترم تحصیلی دانشگاه دست پیدا می کنم. درباره آن فکر کنید. در حین رانندگی با استفاده از زمانی که در حال حاضر با گوش دادن به رادیو هدر می دهید، می توانید در مدیریت، موفقیت در فروش، ایجاد ثروت، روابط عالی یا هر رشته‌ای که دوست دارید مدرکی معادل دکترا بگیرید. این تعهد در ترکیب با رویه مطالعه‌تان شما را از طبقه متوسط جامعه جدا می کند. یک CD، DVD یا کتاب در هر زمان. 2. ارتباط ها چه کسانی روی شما اثر می گذارند؟ پرندگان هم نوع با هم پرواز می کنند. همان ضرب‌المثل معروف کبوتر با کبوتر، باز با باز. آدم هایی که از روی عادت با آنها در ارتباط هستید گروه مرجع شما نامیده می شوند. طبق پژوهشی که روانشناس اجتماعی هاروارد دکتر دیوید مککولن انجام داد، گروه مرجع شما در حدود 95% از موفقیت یا شکستتان را در زندگی تعیین می کند. بیشتر وقتتان را با چه کسانی می گذرانید؟ چه آدم‌هایی را بیشتر تحسین می کنید؟ آیا این دو گروه دقیق و یکسان هستند؟ اگر نه، چرا جیم ران به من یاد داد که ما به میانگین 5 آدمی تبدیل می شویم که بیشتر وقتمان را با آنها سپری می کنیم؟ ران می گوید ما می توانیم با بررسی آدم‌های اطرافمان کیفیت سلامتی، نگرش و درآمدمان را بگوییم. آدم‌هایی که وقتمان را با آنها می‌گذرانیم تعیین می‌کنند که کدام گفتگوها توجهمان را جلب می‌کنند و مرتب در معرض کدام نگرش‌ها و عقیده‌ها باشیم. در نهایت شروع می‌کنیم به خوردن چیزی که آنها می‌خورند. مثل آنها صحبت می‌کنیم. چیزی را مطالعه می‌کنیم که آنها مطالعه می‌کنند. مثل آنها فکر می‌کنیم. چیزی را که تماشا می کنیم که آنها می بینند. مثل آنها با مردم رفتار می کنیم و حتی مثل آنها لباس می پوشیم. جالب اینجاست که در اغلب موارد کاملا از شباهت‌های بین خودمان و آن 5 نفر اطرافمان آگاه نیستیم. چرا آگاه نیستیم؟ چون ارتباط‌هایتان شما را به زور در مسیری هل نمی‌دهند. آنها شما را به تدریج و آهسته در طول زمان عوض می کنند. اثر آنها خیلی جزئی و ظریف است. درست مثل وقتی که سوار بر یک تیوب روی آب دریا شناور هستید و احساس می کنید در جای ثابتی شناورید، تا وقتی به خودتان می آیید و می فهمید که جریان آرام آب شما را 0.5 مایل از ساحل دور کرده است. به آن دوستانتان فکر کنید که قبل از شام پیش غذاهای چرب و نوشابه سفارش می دهند و این کار رویه همیشگیشان است. به اندازه کافی وقتتان را با آنها بگذرانید و خودتان را در حالی ببینید که شما هم چیپس پنیری و سیب زمینی سرخ کرده می خورید و برای آبجوهای اضافی یا یک لیوان مشروب به آنها ملحق می شوید تا خودتان را با آنها هماهنگ می کنید. در این اثنا بقیه دوستانتان غذای سالم سفارش می دهند و در مورد کتاب های الهام بخشی که مطالعه می کنند و بلند پروازی هایشان در کسب و کارشان صحبت می کنند و شما شروع به وفق دادن خودتان با رفتارها
و عادتهای آنها می کنید. شما درباره چیزهایی مطالعه و صحبت می کنید که آنها درباره‌اش صحبت می کنند. فیلم هایی را می بینید که آنها از دیدنش هیجان زده شده بودند و جاهایی می روید که آنها به شما توصیه کردند. نفوذ و اثری که دوستانتان روی شما دارند جزئی و ظریف است و می تواند مثبت یا منفی باشد، ولی در هر صورت تأثیر آن فوق‌العاده قوی است. مراقب باشید شما نمی توانید وقتتان را با آدم‌های منفی بگذرانید و انتظار داشته باشید که زندگی مثبتی داشته باشید. در پایان از شما دوستان عزیزم می‌خواهم برای حمایت بیشتر ما کانال ما را به دوستان خود معرفی کنید. برای انرژی بیشتر ما رو لایک کنید و برای ادامه پرقدرت‌تر سابسکرایب. تا درودی دیگر، درود و 200 بدرود.